سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط با هر نژاد و قومیت و مزاج و در هر کجای این کره زیبا که زیست میکنید. در این ویدیو میخوام در مورد کمردرد صحبت بکنم. علتهای کمردرد رو بگم خدمت شما، باورهای غلطی که مردم از کمردرد دارن و دلهره ها و ترس های الکی و بدون علت و غیر علمی که مردم از کمردرد و واژه هایی که رد و بدل میشه بین مردم خدمت شما عرض میکنم. درمان ساده دیسک کمر، فتق دیسک، تنگی کانال نخاع و آسیب های کمر رو میگم. یک رژیم غذایی میخوام خدمت شما بدم و یک سری حرکات اصلاحی رو هم اشاره میکنم که بهش مراجعه بفرمایید. عزیزان، کمردرد خیلی ها فکر میکنن وقتی که دچار کمردرد میشن لازم حتما برن MRI. اینجا خدمت شما عرض بکنم خصوصا در ایران تعداد دستگاه‌های MRI چندین برابر استاندارد جهانی نسبت به کشورهای دیگه هست. عزیزان، خیلی وقتها MRI هایی که در مورد دیسک گرفته میشه اینها غیر ضروریه. با یک سری از دوستانی که متخصص بودن در این زمینه صحبت میکردم میگفتن بیش از 90% MRI ها غیر ضروری هست و زمانی که فرد مراجعه میکنه با یک استرسی میاد، یک عکسی میاره و بهش میگن مثلا شما دیسکت دچار تحت فشار هست یا دیسکت مثلا بیرون زدگی داره یا تنگی کانال نخاع داری و ذهن مردم از دیسک یک قطعه سخت افزاری در بدن انسان هست که این کاملا اشتباهه. دیسک عزیزان یک قطعه نرمی هست که قضروفی شکل از بافت پروتئینی هست، گلیکوپروتئینی هست، بین ستون مهره ها قرار گرفته که ستون مهره ها بتونن راحت و بدون مزاحمت در واقع حرکت بکنن، خصوصا در ناحیه کمر که انعطاف بیشتری نیاز هست. این دیسک ها خیلی کاربرد دارن و این دیسک ها زمانی که شما آب کم بخورید دچار تیرگی میشن. وقتی میرید عکس میگیرید میگن سیاهی دیسک، فقط کم آب شده، یعنی دیسک هایی که کم آب ترن تیره ترن و زمانی که فرد تحت یک سری فشار، استرس، تحت مثلا یک سری کارهایی پشت میز نشینی ها یا یک سری حرکاتی که فشار اومده به کمر، کارهای روتینی انجام داده، میتونه در اثر انقباضات ماهیچه‌ای و یا در اثر حرکات نادرست این دیسک دچار یک سری تغییراتی شده باشه و اینها قابل اصلاحه. نکته کلیدی که میخوام بگم خدمتتون عزیزان اینه که حتما برای کمردردها دچار استرس نشین و سعی نکنید که مراجعه بکنید به متخصص. اولین روش‌های ساده رو تو خونه انجام بدید، بعد خودتون متوجه میشید که چقدر در واقع روش جواب داد و کمردرد شما رها شد. بنده عزیزان بیش از صدها مورد از افرادی که کمردرد شدید داشتن میخواستن برن MRI، میخواستن حتی جراحی دیسک بکنن رو از عمل جراحی نجات دادم با همین دستورات ساده‌ای که خدمت شما میگم. میخوام عزیزان انواع کمردرد رو بگم و علت کمردرد اصلا چی هست، چرا ما دچار کمردرد میشیم. چند تا علت اصلی هست. یکی این که خب فشار و ضربه و تصادف و اینها هست که خب مشخصه، ولی اینو بدونین درصد بسیار کمی از کمردردها به خاطر این عامل هست، یعنی فشار تو ورزش، ضربه یا حادثه. علت‌های دیگه هست که اینها خیلی مهمه و اکثر کسانی که کمردرد هستن این علت‌ها رو باعث پیگیری بکنن. یکی از علت‌های مهم عزیزان اسپاسم عصب و عضله هست. زمانی که فردی دچار اسپاسم مایچه میشه در ناحیه پشت خودش، این اسپاسم ها باعث میشه که ستون فقرات رو یه مقداری تغییر شکل میده و مهره ها رو به هم نزدیک میکنه و دیسک رو تحت فشار قرار میده. تحت فشار قرار گرفتن دیسک همان و بیرون زدگی و آسیب همان و دیسک عزیزان قابلیت ترمیم داره، این نقطه رو بدونید. علت بعدی کمردرد عزیزان بحث کم آبی بدن هست. کم آبی هم میتونه اثر بذاره، همونطور که رو مفاصل اثر میذاره و باعث خشکی مفصل میشه و باعث آرتروز میشه، میتونه باعث آرتروز در ناحیه گردن، در ناحیه دیسک هم بشه، در ناحیه ستون فقرات. این کم آبی رو خصوصا در افراد بالای 50 سال خیلی شایع هست که باعث ملاحظه بکنن و
به اندازه کافی آب مصرف کنن. آب تنها هم کافی نیست، یعنی بایستی املاح هم باشه که املاح آب تو بدن نگه میداره و کسانی که از نمک‌های ارگانیک استفاده میکنن املاح در بدنشون به اندازه کافی وجود داره و آب تنظیم میشه در بدن. کسانی که نمک‌های غیر ارگانیک استفاده میکنن اینها آب بدنشون خیلی تنظیم نیست. بنابراین یکی از اون مسائل بحث آب هست که خیلی مهمه. علت بعدی عزیزان برای کمردرد گرمی و سردی هست. یعنی چی؟ یعنی فرد رانندگی میکنه، پشت فرمون میشینه، پشتش عرق میکنه، گرم میشه، میاد از ماشین پایین و باد میخوره به کمرش، دچار گرمی سردی میشه. این گرمی سردی باعث اسپاس میشه یا اینکه جلوی کولر میخوابن. علت بعدی کمردرد عزیزان کفش نامناسب هست که بحث کفش بحث بسیار مهمی هست که من احتمالاً در یک ویدیو جداگانه به این موضوع خواهم پرداخت. علت بعدی کمردرد عزیزان یه موضوع روحی هست. یعنی چی؟ یعنی اینکه کسانی که احساس پشتیبانی و حمایت ندارن در زندگی، احساس میکنن پشتشون خالی هست، احساس میکنن در واقع حامی ندارن، اینها هم بررسی کردن، دیدن کسانی که این روحیه رو دارن به همراه کمی ترس های مختلف، حالا ترس از مثلا جدایی، ترس از بیپولی، ترس از انواع ترس های روحی و روانی، اینها باعث درد کمر و خصوصا درد گردن میشه. پس درد کمر گاهی وقتا علت روانی داره و این خیلی موضوع مهمی هست. مثلا بعضی وقت افرادی که یک سری درگیری های فکری دارن و اینها، میبینید که در اون موقع دچار کمردرد میشن. همیشه این میز رو بلند میکرده، هیچ عارضه‌ای نداشته، یا مثلا یک شیئی رو بلند میکرده، ولی در اون موقع دچار یکهویی بیرون زدگی، دچار فتق دیس، دچار کمردرد شدید میشه. ببینید کمرش گرفت و در واقع میفته یک گوشه‌ای و دچار مسئله میشه. چرا؟ به خاطر اینکه در زمان استرس و در زمان فشارهای روحی تنظیمات بدن تغییر میکنه، دچار اسپاس میشه. کسی که ذهنش درگیر هست، ماهیچه هاش هم درگیری و اسپاس درش بیشتر میشه. یک علت مهمی دیگه هم عزیزان برای کمردرد وجود داره. کسانی که بدنشون اسیدی میشه، اینها در معرض کمردرد قرار میگیرن. بنابراین کسانی که ماست زیاد میخورن، دوغ زیاد میخورن، ترشی، غذاهای اسیدی زیاد میخورن و کسانی که هرس زیاد میخورن، چون هرس خوردن باعث میشه روزانه 2 لیتر اسید اضافی در معده ترشح بشه. این اسید وارد روده و جذب سیستم خون میشه و بدن دچار یک اسیدوز میشه و یه مقداری تغییر پی اچ باعث زمینه سازی برای اسپاسم ها میشه. بنابراین زمانی که فرد دوغ زیاد میگه، خودش هم میگه زمانی که من دوغ میخورم کمردرد میشم، زمانی که ترشی میخورم کمردرد میشم. یه علت دیگه هم کمردرد داره، بحث یبوست. یبوست عجیب تاثیر میذاره روی کمردرد و خود یبوست چون ستون فقرات و روده هایی که در واقع محفظه شکم هستن جلوی ستون فقرات قرار دارن، وقتی که فرد دچار یبوست میشه فشار میاره به ستون فقرات و خود این باعث درد کمر، احساس خستگی میشه. بنابراین یبوست خیلی مهم هست. و همچنین غلظت خون که وقتی که فردی دچار غلظت خون میشه، خون رسانی و اکسیژن خوب به عضلات و دیسک نمیرسه و باعث اسپاس در اون ناحیه میشه. بنابراین کسانی که دچار غلظت خون هستن هم خیلی وقتا میبینید آدمهای هیکل و تنومندی هم هستن، قوی هستن، ولی دچار کمردردن. چرا؟ چون غلظت خون دارن که در ویدیو جداگانه‌ای من درمان‌ها و روش‌های بهبودی رو خدمتتون گفتم برای هم رفع یبوست و هم برای غلظت خون. خب حالا میخوام قسمت جذاب ویدیو رو خدمت شما بگم، بحث درمان‌های مجربی که میتونه کمردرد شما رو بهبود بده. فقط همراهی شما رو دوست دارم با کامنت‌های پرمهرتون که به ما کامنت میدید. ما میبینیم که از جای این کره زیبا پیام‌های شما میاد، ویدیوهای ما رو میبینید و خیلی باعث خوشحالی هست. بریم سراغ درمان دیسک، کمردرد و تنگی کانال نخاع. انواع کمردرد رو من در یک برنامه غذایی خدمت شما توضیح میدم و در یک دوره 2 هفته‌ای شما میتونید تغییرات بسیار محسوسی در درد کمر خودتون ببینید و خیلی ها در همین 2 هفته بهبود پیدا کردن و
از جراحی منصرف شدن، از MRI منصرف شدن. نهایتاً تا 1 ماه بیشتر زمان نمیبره برای بهبودی. اول آرامش ذهن، این خیلی مهمه. چرا؟ چون آرامش ذهن و رهاسازی ذهن از گرفتاری‌های فرضی و خیلی وقتا توهمی که نگران هستیم و 90% هم اتفاق نمیفته، این نگرانی ها رو عزیزان بایستی رها بکنیم. بدن ما هم واکنش نشون میده و گرفتگی ها و اسپاسم های عضله خودش رو رها میکنه. مرحله دوم استراحت عزیزان. کسی که دچار دیسک میشه نیاز به استراحت داره. کسی که دچار کمردرد میشه یا تنگی کانال نخاع، بسته به شدت اون ضایعه‌ای که داره طول استراحتش فرق میکنه. بعض وقت که دیسک فشار آورده به عصب نخاع و تنگی کانال نخاع رو باعث شده، اینا هم قابل درمانن بدون جراحی، فقط با استراحت مطلق. یعنی باید کامل استراحت بکنن، خصوصا 5 روز اول و نبایستی حرکت بکنن، استراحت میکنن. حالا بعض وقت نیاز دارن 1 روز استراحت بکنن، بعض وقت 2 روز، نهایتا 5 روز استراحت کافی هست. و روغن مالی چیکار میکنه عزیزان؟ روغن مالی باعث میشه که خون رسانی رو در قسمت بافت آسیب دیده و ملتهب افزایش میده و این افزایش خون رسانی باعث میشه که اکسیژن به اونجا میاد، رفع اسپاسم میکنه، ضایعه برطرف میشه، قدرت ترمیم افزایش پیدا میکنه و همیشه باید خیس باشه ناحیه ستون فقرات در زمانی که درد هست. چطوری خیس باشه؟ با روغن. با چه روغنی؟ بهترین روغن سیاه دونه هست. اگر روغن سیاه دونه داشتید، اگر داشتید روغن بادام تلخ هم بسیار عالیه، میتونید به نسبت مساوی قاطی بکنید و چرب بکنید و یک نایلونی از پشت گردن تا پایین ستون فقرات بچسبونید، شب تا صبح بخوابید. 2-3 روز اول کاملا خیس باشه. این خیلی مهم و کمک کننده هست. اگر دسترسی به روغن نداشتید، از این ترفند ساده استفاده کنید. یک تیکه دنبه و چربی گوسفند اصطلاحاً یا همون دنبه پی، اینو بگیرید به اندازه کف دست. 4-5 تا دونه خرما، یه مقداری پودر دارچین، یه مقداری زردچوبه بهش اضافه کنید، خوب میکس بکنید. یه ذره هم اگه زنجبیل بزنید، زنجبیل کم بزنید، میکس بکنید که نسوزه. با دنبه روی موضع درد بچسبونید، با یک نایلونی بچسبونید، روش هم یک شال نخی ببندید. این بسیار اثر خوبی داره برای کاهش التهاب و کاهش درد. میتونه جایگزینی باشه برای روغن. در ابتدا ما باید روده ها رو تخلیه بکنیم. این خیلی مهم هست. سریع روده ها رو تخلیه بکنید. هر علتی داشت کمردرد، اول روده ها رو تخلیه بکنید. این توصیه رو به همکاران عزیزم میکنم، خصوصا کسانی که در حوزه طب سنتی کار میکنن، بدونن بیمار مراجعه کرد، اول بهش مسهل بدید. مسهل هر چیزی که در دسترسش بود. روغن کرچک بخوره، یا میتونه برگ سنا و گل محمدی رو اصطلاحاً بجوشونه بخوره، یا میتونه یه گیاهی هست به نام فلوس که اون فلوس عربی نه، یه گیاه هست به نام فلوس لوله‌ای شکل شبیه روده هست و اینو نیمکوب کنه، بجوشونه، جوشوندهشو با یه مقداری ترنجبین یا عسل شیرین کنه، میل کنه، روزی 2 مرتبه این کار رو انجام بده و اول، یعنی در روز اول که میخواد استراحت انجام بده، همزمان بایستی تخلیه روده ها رو انجام بده. این خیلی مهمه. روزی 2 بار 3 بار تخلیه روده، یعنی نگه یبوست ندارم، این رو استفاده بکنه، چون بعضی وقت یه سری رسوباتی در روده هست که این خودش باعث سنگینی روده و در واقع فشار به ستون فقرات میشه. بعد از اینکه روده ها تخلیه شد، اون روغن مالی رو میتونید انجام بدید، یا اینکه یک سری در واقع چسب هایی هست که میزنن روی کمر، بهش میگن زفت یا همون چسب ضد درد. چسب هایی هست که بعضی وقت فلفلی هست اصطلاحاً، میزنن، خیلی هم میسوزه ولی خون رسانی رو به اون موضع زیاد میکنه. این هم خیلی کمک میکنه. میتونید یک چند ساعتی از اونها هم استفاده بفرمایید. حالا بریم سراغ درمان دیسک از درون بدن. عزیزان، غذا بسیار بسیار مهمه برای درد کمر. یک رژیم غذایی خدمت شما میدم. این رژیم غذایی رو در طول این 1-2 هفته‌ای که درد کمر داشتید انجام بدید و آثارش رو ببینید. خیلی تجربه شده، خیلی این در واقع پشتش مسائل علمی زیادی هست. من خیلی فرصت ندارم که یکی یکی توضیح بدم چرا. فقط اینو بدونید که صبحانه، نهار، شام این موادی که میگم استفاده بفرمایید. اول اینکه شب‌ها، شام
یک نعلبکی کنجد بخورن، 5 تا قاشق غذاخوری کنجد خوب بجون و چند تا دونه خرما استفاده بکنن و میوه. این میشه شام این عزیزان. هر شب شام همین باشه. حالا اگه کنجد نداشتن ارده کنجد بود، ارده استفاده کنن، اشکالی نداره. و اگر که باز چربی خون داشتن یا نمیتونستن، با یه ملاحظاتی میتونن از خرما استفاده کنن و زیتون و انجیر. البته گفتم با یک ملاحظاتی و تعدادی که قند خونشون بالا نره بر افراد دیابتی. در وعده صبح چی بخورن؟ وعده صبح میوه‌جات مصرف بکنن، میوه رو رنده بکنن با یه مقدار عسل، با یه قاشق عسل مخلوط کنن به همراه یه لیوان شیربادام. شیربادامی که شیر نداره، آب، بادوم، عسل، آب یه لیوان، بادام 15 عدد، یه قاشق عسل و داخل این اگر سویق سنجد داشتن بسیار عالیه. اگر پودر سنجد داشتن بریزن بسیار عالیه. پودر سنجد رو داخلش میریزن 1-2 قاشق. این ترکیب رو صبح هر روز آرام میل میکنن به همراه میوه. بنابراین غذاهای کربوهیدراتی، نون و اینا استفاده نمیکنن. در صبح و شام فقط همینایی که گفتم استفاده میکنن، میوه‌جات استفاده میکنن و استفاده از خشکبار و یک سری آجیل ها، اینها رو استفاده میکنن. و وعده غذایی اصلیشون ناهار هست. حالا ناهار رو میگم چه چیزایی استفاده بکنن. ناهار رو عزیزان در هفته 2 الی 3 بار باید راسته کمر گوسفند استفاده بکنن. اگر حالا در توان مالیشون بود که چه بهتر، اگر نبود هم اشکالی نداره، از بقیه غذاهایی که میگم استفاده بکنید. ولی راسته کمر گوسفند یا اصطلاحاً همون گوشتی که برای شیشلیک درست میکنن، این شیشلیک چه اثری داره؟ باعث تقویت عضلات کمر میشه. کسانی که من این نسخه رو بهشون دادم میگفتن آقای دکتر، زمانی که ما شیشلیک مصرف میکنیم این شیشلیک مثل یک آمپول مورفین ضد درده برای ما، اینقدر اثر داره. هفته 2 بار کباب بکنن بهتره، آبپزم اشکال نداره. هفته 2 بار استفاده از غذاهای پرکلسیم مثل اشکنه کشک، قروتی، کاله جوش، کشک محلی رو بگیرین و دستورالعملش هم میتونید از سایت دکتر گرین لایف ببینید و اشکنه درست بکنید. هم کلسیم داره کشک، هم ویتامین دی داره چون بعدش خرما میخورین، هم فسفر نیاز هست که گردو داخل این اشکنه میریزن. اشکنه یه غذای کاملا علمی هست. هفته 2 بار هم آش جو یا سوپ جو استفاده کنید. داخل اون آش میتونید از پاچه گوسفند استفاده کنید که حالت ژلئی و ژلاتین داره، میده به اون آشتون، خیلی خوبه. و پای مرغ هم بسیار عالی هست عزیزان. هفته ای که 2 بار میتونید استفاده کنید، یا پای حالا خروس یا پای بوقلمون، اون در واقع بجوشونید، ژلاتینش رو استفاده بکنید. این هم یکی از اون غذاهای بسیار بسیار مؤثر برای ترمیم دیسک هست. عزیزان در رژیم غذایی خودتون نخود رو به عنوان یکی از مواد خیلی خوب بدونید برای درد کمر. نخود هم بپزید، هم داخل سوپ بریزید، هم اگر سویق نخود رو میتونید تهیه بکنید، سویق نخود رو هم باهاش حلوا درست کنید استفاده بفرمایید که اثر بسیار خوبی برای درد کمر داره. خیلی این نکته مهمه. در طول دوره درمانتون به هیچ عنوان لب به چای قهوه نزنید. چای و قهوه بدن رو خشک میکنه. وقتی چای میخورید به ازای هر یک استکان 2 استکان خروجی دارید، یعنی 1 استکان چای میخورید 2 استکان خروجی ادرار دارید. چرا؟ این باعث خشک شدن بدن میشه، ضمن که اسیدیته بدن رو هم افزایش میده و باعث تشدید درد میشه. چای، قهوه ممنوع. ترشی، لبنیات، ماست، چایی و مرغ ماشینی هم عزیزان به شدت بدن رو اسیدی میکنه و پر اسید لاکتیک هست بدنش. زمانی که میل میفرمایید کمر درد رو تشدید میکنه، زانو درد رو تشدید میکنه، ریزش مو میاره، مسائل زیادی داره. مرغ‌های ماشینی، افرادی که کمر درد هستن باعث اینها رو کلا حذف بکنن به مدت چند ماه. باز خواستید کمر درد بشید دوباره میل بکنید. عزیزان بهترین دمنوش ها در زمان کمر درد دارچین و زنجبیل هست. 1 قاشق چای خوری پودر دارچین، نصف قاشق چای خوری هم پودر زنجبیل رو بریزید با 3 لیوان آب به جوش، نیم ساعت یه رو دم بکشه و گرم با عسل یا خرما میل بکنید. روزی 1 بار تا 2 بار این کار رو انجام بدید. تأثیر بسیار خوبی برای بهبود کمردرد شما خواهد داشت. اگر عزیزان فشار خون هم داشتید، این دمنوش رو که استفاده کردید میتونید یه مقداری هم چای ترش یا چای قرمز یا چای مکه بهش میگن اضافه بکنید که
اجازه نده فشار خونتون افزایش پیدا بکنه. و اینو بدونید عزیزان، با استراحت و رژیم غذایی و آرامش اعصاب و رفع یبوست، دیسک قابل ترمیمه، تنگی کانال نخاع قابل ترمیمه، به علاوه یک سری ورزش‌های اصلاحی که این ورزش‌های اصلاحی هم خیلی مهمه. در کانال تلگرامی خودم به نام دکتر جاوید میتونید حرکات اصلاحی بسیار خوب و اثرگذار رو ببینید. گاهی وقتی حتی اگر موردی هم ندارید این تمرینات رو انجام بدید، هم برای تقویت عضلات کمر خیلی مناسب هست و همین که باعث بهبود دیسک و بیماری‌های ستون فقرات انواعش میشه. هم خود اون جابجایی‌ها و حرکاتی که انجام میدید باعث میشه که در واقع اون دررفتگی‌ها، اون جابجایی‌ها هم سر جای خودش بیاد. ممنون از همراهی پرمهر و محبت شما عزیزان. خدا نگهدار.